تو ماتوان سمدی ماتی کارگیلو پون لپنه میچه پو شغبون منیوز وادیون لما دیو نده نوکاری پچیگیز کانا کر میکرد انقدر دیولا تقریبا 2 لاک تانسنوزین دیولا انقدر 2 لاک تانسه کومیون 2 لاک کرد من کرد 2 لاک ایندن دیگه این تو دوبات با امام خمینی امام زسپین کیری عبارت یا چالن مدوکس پین کیری کهنه کتاب یا چالن مدوکس پین آقای فیقبوز دی شغبوی ده گندان ستانسپین 160 دیگه یا 88 دیگه 188 دیگه خوری عکس ده دیگه ده نینامن ده انگامش بیه میشه سا واتساپ جا میشه توی میچی شغبوش بیاتنیم ده دیگه زرد میمین تقص بو جز آقا خمینی ین کلمه من اضافه مبوز دست هیل سودیانو یا سون مچگنا مشکینی زر بنا من از آقای مشکینی گیلا کنم زست امام بزرگوار مرجع اعظم تقلید شیعیان رهبر عظیم الشأن مسلمانان ملجأ و پناه مستضعفان جهان علیک منا سلام الله ابدا ما بقینا. بسم الله الرحمن الرحیم. من قبلا از آیه مشکینی گله کنم. ما اونقدری که گرفتار به نفس خودمون هستیم کافی است دیگه. مسائلی نفرمایید که انباشته بشود در نفوس ما و ما را به عقب برگرداند. گله کنم زربانه دیگه ندیو برداشت چنده مشکینی به عنوان مؤمن کوی حرمت بو دو چیز جمعیه جنگ شل چوبایت بو نم آقا خمینی جای شچین مقابل حکم چیز مزاحم بانه وقالا دیو چوچین آقا راضی اتاجق سے حرام شست بات زر بچیه چونکی دی حرمت بوز بسنی آقا دی که گیلا کنم زر خوک شل چوبانگنده من ندوز قطعبی هم بوگا مزر زره باز داره آقای فیقوی ده که فیلم صوتیو دی فیلم بودونه دی شوق بی ادریس حتی دی سکورپون یا دی موسی صفحه که یا دی تحریل وسیله سار گفتنس بی که دستور تنظره دستور یعنی امر بس عده تحریل وسیله نگن بگم یا دی چهار صفات کاتش 20 پا پایا دو دی یاد پایا دی کرسی تنس چنه دوتك افتخار كان سبت بده شخصيات بلا امام زر بجائز من زر ناديون جهنمي من جنتينا دي عصر بيانوك حقنا باطل معيار کو خميني انزس حقنا باطل داره یرز دلیل میزان حق و باطل زره اعتراف بس دلیل این زربان معنا پو لازمه پو قبول بو یرز تنه مشتین گاما باطل انسو حق اصول جنتی نا خمینی چنگاز آغا زره دی وصیت بک عمل بس اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى